که مرغ عمر را دانه نمان. افسوس که مرغ عمر را دانه نمان. در فراقی که در این مدت عمرت از هر چی بگفتیم بجوز افسانه نماند. در فراقی که در این مدت عمر از هر چی بگفتیم بجوز افسانه نماند. رحمت به اون شخصی که اسباب‌های عیانی، اسباب‌های قدیم غجر آفرین به آن قربان این دستی از همه نزدیک ما که 20-25 سال گرمان را می نوازد. آفرین به بختیار، آفرین به این خشتبار من که سکرپ کنگن از همه اسباب و رزمانتری شما می نوازد. خش شهبازی دف و پیاله و چنگ و رباب و شیشه می قرارگاه دل بیقرار ما اینجاست. با همراهی من در مملکت امریکای شمالی در شهر تورنتو در یک خانه زندگی کردید. عبداللطیف جان دستتان قدر را نمی‌دید. نصیحتم داد پدر زنهار به کوی ناکسا رنج مبر. گر رنج بری به مردمی اسب برند تا رنجت ضایع نشود جان پدر.